درود بر شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه. قدردان محبت شما هستیم. اخیراً تعداد همراهان ما به بیش از 10,000 تا رسید و این افتخاریه که در عرض 3 یا 4 ماه جمع بزرگی رو کنار هم تشکیل دادیم. از انرژی های مثبت شما، وای وای مثبت شما بسیار بسیار ممنونم. از فیدبک های خوبی که میدید و متشکرم. انگیزه خیلی زیادی برای من میشه که من برم سرچ کنم، تحقیق کنم، مطالب جدید، علمی، معتبر و به درد بخور برای شما تهیه کنم و ویدیو بسازم و تقدیمتون کنم. خیلی خیلی ممنونم. ما را از انتقادهای خودتون، از پیشنهادهای خودتون بی نصیب نذارید. در این زمینه اگر واقعا نیاز به یک مطلب علمی که دارید که بیشتر توضیح داده بشه، کلیپی ساخته بشه، حتما بفرمایید، کامنت کنید. موضوعات رو که علاقمند هستید یا دوست دارید که راجبش ویدیو ساخته بشه حتما کامنت بفرمایید. بنده شخصا همه کامنت ها رو میخونم. درسته که سرم خیلی شلوغه ولی در هر فرصت خالی که پیدا کردم انگار که شما دوستان خیلی خیلی نزدیک من به من پیام میدید، باید من اونها رو بخونم و پاسخگوی شما باشم و با افتخار به تک تک همه این پیام ها پاسخ میدم. اگر گاهی دیر میشه چه یا زمانی میگذره، بذارید به حساب این که من دارم به انسان دیگه خدمت میکنم در طول روز و فرصتی پیدا کنم حتما به شما پاسخ میدم. پس ما رو از فیدبک های خودتون محروم نذارید. حتما و حتما گلایه های خودتون و یا دوست داشتید کامنتی بذارید در مورد موضوعی بفرمایید، حتما با افتخار در مورد اون من ویدیو میسازم و صحبت خواهم کرد. امروز میخوام راجع به خودمراقبتی از سیستم اورولوژی، سیستم مجاری ادراری تناسلی با شما صحبت کنم که بسیار بسیار مهمه. خودمراقبتی مرحله اول سلامت هست و همه افراد باید بلد باشن، چه خانم ها و چه آقایون. ولی چون رشته من فقط آقایون هست جسارتاً ببخشید از خانم های عزیز، عذرخواهی میکنم و اینجا در مورد آقایون و خودمراقبتی هایی که لازم هست حتما صحبت میکنم تا براشون مفید باشه. انشالله که همیشه شاد و سلامت باشید، با ما همراه باشید. همونطور که عرض کردم امروز میخوام راجع به خودمراقبتی های سیستم دستگاه تناسلی ادراری با شما صحبت کنم. من دونه دونه اندام ها رو میگم، بعد راجبش صحبت میکنم. در مورد بیضه، همه آقایون بعد از سن بلوغ باید خودشون بیضه هاشون رو معاینه کنن. نکاتی که در معاینه بیضه مهمه اینه که سطح بیضه ها صاف باشه، اندازش بعد بلوغ طولش 4 سانتی متر باشه، عرضش حدود 3 سانتی متر باشه. قده، توده، کیست توش اگر لمس کردین حتما فوراً به پزشک مراجعه کنید تا مشخص بشه. اگر بافت جدیدی در بیضه ها احساس کردید حتما اونو بررسی کنید، توسط پزشک بررسی بشه و ببینیم چیه. پوست بیضه باید بررسی بشه، ببینید اگه ضایعات زگیل مانند دانه هایی که روش هست حتما بررسی بفرمایید. بعد موضوع بعدی دستگاه تناسلی، آلت تناسلی هست. اگر احساس میکنید سفتی در آلت تناسلی هست، کجی در آلت تناسلی هست، حتما اینها باید مراجعه بشه. ببینید بسیاری از ضایعاتی که شما عزیزان به ما مراجعه میکنید، به کلینیک ما مراجعه میکنید، زیگیل تناسلی نیستن. چند تا بیماری مشابه داریم که اونها رو هم خیلی ها به شکل زیگیل تناسلی میشناسن. مولوسکوم، هرپس یا همون تبخال تناسلی، بافتای گوشتی مادرزادی، اینها همه شبیه زیگیل تناسلی هستن. به هر حال اگر واقعا نمیتونید تشخیص بدید، خب به پزشک مراجعه کنید تا افتراق اونها دیده بشه و اگه لازمه درمان بشه. پس توی آلت تناسلی ضایعات پوستی مهمه. سفتی ها و کجی ها که مربوط به بیماری پیرونی میتونه باشه حتما مراجعه کنید که در مراحل اول باید درمان بشه. درد در آلت تناسلی چیز خوبی نیست، نشانه کجی آلت در آینده نزدیک خواهد بود. همچنین در بیضه ها که حالا موضوعش رد کردیم، اون هم همینطور، درد اصلا خوب نیست. تشخیص واریکوسل در بیضه خیلی راحت نیست که خود فرد تشخیص بده، اما مانند بیضه مانند میشه که
یک تسبیح کامل رو ما یک در کیسه بندازیم، از بیرون چجوری دیده میشه. برجستگی هایی که مانند تسبیح از درون کیسه بیضه دیده میشه نشانه واریکوسل هست. تورم در بیضه اصلا چیز خوبی نیست، علل مختلفی داره، فتق، هیدروسل، اینها همه باید مراجعه بشه و بررسی بشه. در دستگاه تناسلی موضوع دیگه موضوع ادراریه که مربوط به پروستات و مثانه میشه. هر تغییر وضعیت، هر گونه تغییر وضعیتی که در مورد ادرار کردن ایجاد میشه باید به پزشک مراجعه کنید، چرا که ممکنه التهاب پروستات، مشکلات مثانه، سنگ‌های ادراری باشه و باید بررسی بشه. مهمترین نکته‌ای که در خود مراقبتی دستگاه ادراری وجود داره وجود خون در ادراره. بسیار بسیار مهم هست. اگر خون در ادرار دارید حتما باید مراجعه کنید، حتی به صورت واضح دیده میشه. بسیاری از دوستان در بررسی آزمایشگاهی دوره‌ای در شرکت‌ها، ادارات خون در سیستم ادراری دیده میشه، اونها باید مراجعه کنند و بررسی بشه که علت این خون در ادرار چیه. خوشگیمترین در نظر بگیریم عفونت‌ها و سنگ‌ها هستن و متاسفانه بدخیماشون سرطان مثانه و داخل کلیه هستش. اینها حتما خون باید بررسی بشه و اصلا نمیشه باهاش شوخی کرد. خود مراقبتی دیگه درد پهلو است. درد پهلوها حد الزاما کلیه نیست، میتونه کمر باشه، به خصوص اگر دو طرفه باشه، وزنمون زیاد باشه، کار سنگین انجام بدیم، یا دردی که با پوزیشن جلو رفتن، عقب رفتن یا چرخیدن به طرفه این درد تشدید پیدا میکنه. اگر اونطوری باشه بیشتر مربوط به مسائل عضلانی و کمر هستش، ولی اگر نه با این شرایط تغییر نمیکنه مربوط به کلیه هست و باید بررسی بشه. در مورد این خود مراقبتی هایی که عرض کردم ابتدا باید خود فرد اینها رو متوجه باشه. معاینه واقعا باید هر 6 ماه یا کمتر یا بیشتر اصفایی میکنم در فرد خودش انجام بده و اگر نکته مثلا غیر طبیعی دید حتما به پزشک مراجعه کنه. من خیلی خوشم میاد خیلی از افراد میان و یک نکته ای رو پیدا میکنن تو بدنشون و احساس میکنن جالب نیست و طبیعی نیست، میان و اطمینان خاطر حاصل میکنن که این چیز مهمی نیست یا اینکه نیاز به بررسی داره و حتما بررسی بشه. حالا اگر دسترسی به متخصص ندارید از همکاران عمومی خواهش کنید برای بیضه ها حتما سونوگرافی بنویسن، چک بشه که اون توده‌ای که لمس کردید کیست هست یا توده هست. برای مثانه هم میشه سونوگرافی مثانه و کلیه سونوگرافی کرد و خیلی راحت، نیاز نیست در صف‌های طولانی مثلا یا هزینه‌های سنگین مثلا ویزیت متخصصین قرار بگیرید. درمانگاه‌ها میتونن کمک زیادی بهتون میکنن، همکاران پزشک عمومی خیلی میتونن در این زمینه کمک کنن. اولین پس اقدام تشخیصی در سیستم ادراری تناسلی همون سونوگرافی هست که بعد از معاینه بسیار بسیار کمک کننده است. پس اولین موضوع شرح حال و معاینه است و بعد اون سونوگرافی. اگر در سونوگرافی مشکلی وجود داشت اون وقت میتونید به ارجاع داده بشید به پزشک متخصص و همیشه پزشک خودتون باشید و هیچ وقت نیازمند طبیبان نباشید. دلم میخواد که واقعا باز در پایان ویدیو از شما قدردانی کنم که این همه خوب هستید، این همه انرژی دارید و هر سوالی دارید بفرمایید، بنده با کمال میل خدمتتون پاسخگو خواهم بود.